او را دست خالی بر نمیگردانه، اونا بدون حاجت او را پس نمیفرسته. پس شما را که خدا خواسته، شما را مقام داده، منزلت داده، پس سعی کنید که چند روزی که اونجا هستید با پروردگارتون راز و نیاز کنید، حرف بزنید، دردتون و دلتون رو بگید، دعایتون رو مطرح کنید. ممکنه این فرصت دوباره شما نداشته باشید. پس در این سفر، از اول سفر تا آخر سعی کنید که از این فرصت استفاده کرده باشید، با ذکر و اذکار، با دعا، با راز و نیاز، با مناجات بگذرانید. وقت در این که از خدا چیزی میخواید هیچ نوع خجالت نداره. امام جعفر صادق علیه السلام کنار خانه خدا ایستاده بود که به گریه افتاد. یکی از دوستا امام گفت که آقا گریه میکنید، مردم دارن میبینن. گفت که میخوام مردم ببینن. همینجا مردم هم میبینن، خدا هم میبینه. میخوام با این حالت گریان خدا ما را ببیند و یک نگاه به من داشته باشد. و نگاه خدا نافذ است. موقعی خدا به شما نگاه میکنه، گناهانتون برطرف میشه، حاجت روایی میشه، مورد پذیرش قرار میگیرید، مورد آمرزش قرار میگیرید. و خدا در جای جای قرآن عظمت خانه خدا را بازگو نموده. و اذ جعلنا البیت مثابة للناس و امنا، جای امن است، جای ثواب است و جای پیدا کردن خداست. ما در کل زندگی دنبال خدا بودیم که خدای خودمون را پیدا کنیم. الان میریم از نزدیک آثار پروردگارمون را نگاه میکنیم. موقعی که طواف میکنیم، زمانی که نگاهمون به حجر اسود میفته، موقعی که نگاهمون به صفا و مروه میفته، به یاد اون خانم میفتیم. خانم بود ولی خدایی بود. خدا آمد یادگار او گذاشت و برای حاجیا و عمره کنندگان واجب قرار داده که مثل حاجره بین صفا و مروه بدوئند و یاد خدا داشته باشند. ان اول بیت وضع للناس ببکة مبارکا و هدی للعالمین. این خانه خدا جای برکت است، به شرطی که انسان آمادگی داشته باشه که برکت را به دست بیاره. و هدی جای هدایت است، جای راهنمایی است. ما هم سعی کنیم که از این مکان راهنمایی هدایت را به دست بیاریم. گفته شده که هنگامی که طواف میکنید، خانه خدا را میبینید، دعا را بخوانید. ولی میگم دعا را هم بخوانید، ولی هر زمان، هر شیوه، هر روشی که بلدی میتونید با پروردگارتون حرف بزنید. خدای من آمدم، گناهگارم، خطاکارم، معصیتکارم، هیچ چیزی همراه نیاوردم، ولی میخوام از اینجا دست پر برگردم. دعام مورد استجابت قرار بگیره. کسانی که به ما التماس دعا گفتن، خدایا دعای اونا را بپذیرید، دعای اونا را مورد استجابت قرار بگیره. پس این خیلی مهمه از همه چیز که این اعمالی که میخواید به جا بیارید از ته دل و صمیم قلب باشد. موقعی که احرام میبندید یک ظاهری داره، یک باطن داره. ظاهرش اینه که یک لباس شما میپوشید تر و تمیز. باطنش این داره که میخواهید لباس معصیت را کنار بذارید، لباس گناه را کنار بذارید، لباس نافرمانی را کنار بذارید.
و این هم لباس یک نوع لباس مثل کفنه، رنگش مثل کفنه. فرقش اینجا که کفن را دیگران ما را به ما میپوشانند، ولی این را خودمون میپوشیم. یعنی خدا میخواد بگه که آقا شما که دنیا پیسه مال و املاک و ثروت داشتی، اینا را گذاشتید کنار، الان با کفن میخواید در محضر خدا برید. اینجا هم با عمره موقعی که لباس را میپوشیم به خدا میگیم خدایا ما آمدیم لباس معصیت را کنار گذاشتیم، الان میخوایم در بارگاه تسلیم بشیم. و هر کس که در بارگاهش تسلیم بشه، خودش را تسلیم خدا کنه، خدا او را در آغوش خودش میگیره، مورد رحمتش قرار میده، مورد بخششش قرار میده. الان چند تا مطالب را عرض میکنم، باز توضیح میدم که عمره چند تا رکن داره و چند تا اعمال داره. 7 تا اعمال داره عمره. 2 تا عمل دعی خواندنی هستن. آپ فارسی سمجھ رہی ہے؟ 2 تا عمل داری خواندنی هستن و همچنین 2 تا عمل وضو داره، نیاز به وضو داره، بقیهش نیاز به وضو نداره. 2 تا عمل خواندنیه. کجاش خواندنیه؟ موقعی که اللهم لبیک میگیم، احرام میبندیم، این خواندنیه. علاوه از این 5 تا عمل هیچ چیزی اگر نخوانید، فقط حرکت کنید، فقط اعمال را به جا بیارید کافی است. ولی اگر دعا را بخوانید خیلی ثواب بیشتری داره. یکیش اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک، این تلبیه بهش میگن، این خواندنی است. دوم نماز طواف خواندنی است. همینطوری 2 تا عمل داری، 7 عمل نیاز به وضو داره، بقیهش اعمال نیاز به وضو نداره. اگر داشته باشی خیلی عالی. احرام میبندی نیاز به وضو نداره. سعی میکنی بین صفا نیاز به وضو نداره. تکثیر میکنی نیاز به وضو نداره. ولی طواف و نماز طواف نیاز به وضو داره. این 2 تا مطالب بود میخواستم عرض کنم. الان ما توضیح میدیم. 7 تا اعمال داریم برای عمره. اولین عمل احرام است. یادتون باشه خیلی با هم قاطی میکنن، احرام چیزیه و لباس احرام چیزیه. شما اگر 24 ساعت این لباس احرام داشته باشی، اگر نیت نکنید محرم نمیشه. با پوشیدن لباس محرم نمیشه انسان، تا موقعی که نیت نکنه، تا موقعی که تلبیه نگه، تا موقعی که از میقات این چیزا گفته نمیشه. احرام. 2 طواف. 3 نماز طواف در مقام ابراهیم، واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی. 4 سعی بین صفا و مروه. ان الصفا والمروه من شعائر الله ومن حج البيت او اعتمر فلا جناح علیه ان یطوف بهما. قرآن میگه که سعی کنی بین صفا و مروه. 5 تکثیر. 6 طواف النساء. خدا چقدر اهمیت داده به خانم‌ها. گفته طواف النساء، طواف زنها. برای مردا چیز طواف نداره، طواف رجال نداره. مردا دور زناشون میگردن. نماز طواف النساء درسته؟ الان یکی که توضیح میدیم. احرام برای مردا 4 تا شرط داره. احرام موقعی که احرام میبندن، یکی که در جای مخصوص باید باشن، بهش میقات میگن. این بستگی داره که شما از کجا وارد مکه میخواید بشید و اینم باید بدونید بدون احرام نمیتونی وارد مکه بشی. پروتکل و تشریفات خانه خدا این است که با لباس مخصوص وارد خانه خدا بشی. بدون این نمیتونی احرام وارد مکه بشی. شما این 4 تا شرط داره.
یکیش میکات است، در میکات باید باشید. دو نیت است. سه تلبیه. تلبیه چی چیزه؟ اللهم لبیک. ماشاءالله ماشاءالله. اللهم لبیک لا شریک لک لبیک. بعد لباس نادوخته برای مردا. لباس ندوخته برای مردم. خانما هر لباسی میتونن بپوشن ولی بهتره که لباس سفید داشته باشن. پس شما در میکات که حضور دارید نیت میکنید احرام میبندم از عمره مفردا مستحب قربتا الی. غسلش هم مستحب میشه؟ غسلش مستحبه. بله. واجب نیست. ولی دیگه چیزایش واجبه. بله این چهار تا چیز واجبه. بله. میکات، نیت، تلبیه، لباس احرام، لباس ندوخته. بله. و غسلش قبل از این انجام میدید. بله. غسلش قبل از این میتونی انجام بدید و مستحب است. و دعا خواندنش هم مستحب. اون دعا را انشالله امروز آقای حسینی بعد میخوانم آخرش. درسته؟ دعایی که چند تا دعایی که خیلی استحباب داره اون را ایشون زحمت میکشن انشالله. بعد از اون طواف است. اینجا شما میخوام عرض کنم خدمت بزرگواران که ما احرام که میبندیم تلبیه میگیم راه میافتیم از میکات، از جوفه راه که افتادیم میرسیم مکه، میریم هتل، 1-2 ساعت فرصت داده میشه، اونجا با هم تصمیم میگیریم بستگی داره چه ساعتی میرسیم. اونجا با هم تصمیم میگیریم که دوباره چه ساعتی طرف خانه خدا را میافتیم. 2-3 چیز را در نظر میگیریم که شلوغ نباشد، بعد خودمون خسته نیستیم، تا بتونیم با آرامش عمره را به اکمال برسانیم. طواف داریم الان. طواف هم شرایطی داره. توش ببرلیه پاک کنه؟ از کجاستش؟ قایم؟ اونجا. مالی هر طواف اینجا طواف چند تا شرایط داره. یکیش که شما از حجر اسود شروع میکنید و بهتره یک کم جلوتر از حجر اسود شروع کنید تا مقدمتا تا این حجر اسود شاملش بشه، شک قرار نگیره. اونجا یکی که خود حجر اسود را میبینیم، بعد اون سری آمدن چراغ زدن، چراغ سبز، جهت حجر اسود را مشخص کردن که حجر اسود این سمت به کجا میخوره. قبل از اون شروع میکنیم و اینجا مهمه که موقعی که طواف به جا میاریم نیت کنیم. نیتش خیلی مهمه که طواف به جا میارم از عمره مفرده واجب قربتا لله. اول گفتی بودیم مستحبه، چون موقعی که عمره را آغاز میکنیم واجب است که او را به انتها برسانیم، به پایان برسانیم. نمیتونیم نیمه کاره رها کنیم. مثل نماز تکبیرات احرام گفتیم نمیتونیم وسطش بشکنیم، بدون اکمال نمیتونیم رها کنیم. این به خاطر همین عمره را که شروع کردیم باید به پایان برسیم. به خاطر همین میگن که بچه نابالغ، صغیر، کم سن و سال اگر میتونی این را مواظبش باشید، بتونی این را از محرمات پریزش بدید، بعد او را محرم کنید. اگر نمیتونید او را محرم نکنید. طواف یکیش که حجر اسود شروع میشه، یک نیت حجر اسود شروع میشه، دو سمت چپتون طرف خانه خدا باشید. و اینجا یک چیزی دیگر که میخواستم بگم یادم رفت، موقعی که احرام بستید شما الان محرم شدید شما. با خیلی از چیزایی هستش که از اونا باید پرهیز کنید. محرمات احرام بهش میگن. احرام بعضی از این پابندی ها مختص به مرداست، بعضی مختص به خانم است، بعضی مشترک.
خوشبو نمیتونه بزنید، به بدنتون روغن نمیتونه بمالید، آینه نمیتونه نگاه کنید، زیورالات نمیتونید داشته باشید بپوشید. مفاخره، فخر فروشی جایز نیست که الان رفتید آقای با هم جمع ما هم بیاید بگیم که تو پاکستان و افغانستان ما مثلا یک خانه کلان داریم، 5 تا ماشین داریم، 10 تا نوکر داریم. این نه گپا اونجا نیست، این نباید اینجا یک گپ بزنید. یا مثلا ما همیشه می آمدیم هتل 10 ستاره می نشستیم، الان این اخوند نقوی آورده هتل پایین ما رو نشانده. درسته؟ این گپا اونجا نیست، جایز نیست. ولا فسوقا ولا جدال فی الحج. و بعد جدال و بحث و مباحثه بی خودی هم جایز نیستش که ما هم تکرار کنیم موقعی لباس پوشیدیم. همچنین از بوی بد نمیتونید بینیتون بگیرید، جایز نیستش. مردان نمیتونن یک پارچه چیزی رو سرشون بذارن، حتی دست هم رو سرشون نمیتونن بذارن. مردان میتونین کاف پارا، روی پارا ببخشید نمیتونن بپوشنن، کافش مخصوص باید بپوشن. و همچنین برای زنها هستش که سرودشون نمیتونن بپوشن، یعنی دست نمیتونن، نقاب نمیتونن، ماسک نمیتونن بزنن در حالت احرام. این و همچنین شما نمیتونید مویتون و موی بدنتون رو بکنید یا کچی کنید، خون رو نمیتونید در بیارید. شکار ممنوع است. برگاه حرم، درخت حرم را نمیتونید برگشت رو بکنید، پشه را نمیتونید بزنید، این ممنوع استش تا اینکه از احرام در بیاید. و بعدی از اینا کارهایی که محرمات احرام است، اگر چیز شما از شما سر بزنه این انجام میدید کفاره دارید. همچنین مردان نمیتونن در روز زیر ماشین داخل ماشین سفر کنن مردان. این به خاطر همین میریم جوفه منتظر میمونیم تا اینکه شب فرا برسد، بعد از اونجا حرکت میکنیم. الان طواف را میگفتم و طواف دوم اینه که واجب است که وضو داشته باشید، وضو. و اینجا گفتیم که طرف چپتون سمت خانه خدا باشه موقعی که طواف میکنید. لحاظا هنگام طواف نمیتونید دیوار خانه خدا رو ببوسید، نمیتونید غلاف خانه خدا رو ببوسید، نمیتونید. دو تا دلیل داره، یک این طوافتون سمتش به هم میخوره، دوم این پرده خانه خدا را آمدن خوشبو زدن. شما ممنوع شدید که نمیتونید خوشبو را استشمام کنید. و دوم خانه خدا را می طواف میکنید، اینجا یک حجر اسماعیل، یک نیم دیواری داریم، نیم دیواری، این باید از بیرون از این باشه طواف. و روبروی حجر اسود مقام ابراهیم است، طواف وسط این باید باشه، مگر اینکه مجبوری باشه، خیلی شلوغ باشه، ممکنه چیز به مزاحم مردم بشیم یا برای ما سختی ایجاد بشه. به خاطر همین میتونیم از بیرون طواف کنیم، ولی بهتره که از اینجا واجب است که از اینجا طواف کنیم. بین حجر اسود و مقام ابراهیم وسطش. بعد طواف باید وضو داشته باشید. طواف بدون وضو نمیشه طواف. الان سوال اینه که یک کسی وسط طواف وضوش باطل میشه به دلایلی، الان چیکار کنه؟ اگر آمده 4 تا اون دور را زده، اون دور را میگن 7 دور باید طواف برید، هر دور را شوط میگن به عربی، 7 اشواط، 7 دور برید، 4 تا شوط را به جا آوردید شما، بعد وضوتون از بین رفته، میرید وضو میگیرید، دوباره از 4م شروع میکنید، ادامه میدید، 5م را شروع میکنید. ولی کمتر از 4 شوط بودید و وضو از بین رفته، وضو میگیری، از نو باید از سر طواف را شروع کنی، از اول. این 7 دور طواف برید، اونجا با هم هستیم، سعی کنید با هم باشید. اونجا یک چیز دیگه هم قبل از اینکه طواف را شروع کنیم آقای حسینی تذکر میدن، ما هم در خدمت شما هستیم که خدا نکرده یکی تو طواف خودش را گم میکنه، از قافله عقب میفته، جدا میشه، بعد این طواف خودش را 7 دور مکمل کنه، یک جایی در نظر میگیریم که خودش را اونجا برسونه.
یا اگر نتونه برسانه خودش را اعمال را ادامه بده، نماز طواف را بخونه، بعد بیای سعی، بعد کارت هتل که داره خودش هتل برمیگرده. ولی بهتره که بعد از اینکه طواف به جا آورده یک جایی در نظر میگیریم که خودش را اونجا برسانه، بعد بیاد به ما بقیه اعمال را به جا بیاره. یک صلوات بفرستیم. تا اینجا اگر خانم سوال چیزی دارن در خدمتشون هستیم، بعد اعمال دیگه را بعد از اون انشالله ادامه میدیم. اگر سوال ندارن ما ادامه میدیم. بس آینه هم تذکر بدید، آسانسور و هتل و اینجا که این خیلی مواظب باشید. هتل آسانسور داره و همچنین موقعی که میری هتل شما اتاقش چیز غسلخانه‌اش حمام چیز آینه داره، اونجا مواظب باشی که نگاهتون به آینه نیفته. درست. الان خوب آینه رو نگاه کنید، سیر بشید که اینجا نیاز پیدا نکنید. درسته؟ صبح و شب الان 3-4 روز هستش. درسته؟ بعد اونجا بگی آینه خدا حافظ. درسته؟ این یک نوع علامت است. خدا میخواد به ما بگه که این یعنی گفته شده آینه نگاه نکنید، یعنی این خوبصورتی و دیدن آینه برای یک مدتی متوقف بشه و انسان به خدای خودش متوجه بشه، از دنیا خودش رو ببره. عکس گرفته میتونیم یا نه؟ عکس مشکل نداره، سلفی نمیتونید. سلفی نیست، یعنی عکس خودتون رو نمیتونید بگید، عکس دیگران رو میتونید بگید. به دیگران بگید عکس شما رو ببینید. الان میرسه نوبت نماز طواف. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی. طواف را به جا آوردید، میرسه نوبت به مقام ابراهیم، اینجا نماز خوانده میشه. پشت مقام ابراهیم 2 رکعت نماز میخوانید. نیتشه 2 رکعت نماز میخوانم، نماز طواف واجب قربتت الی الله، الله اکبر میگید و نماز را میخوانید. سعی کنید 2-3 روزی هستش که نمازتون را اصلاح کنید، تلفظش درست باشه، تجوید درست باشه، المخارج 3-4 تا حرف هستش که این با فارسی و اردو نمیخوانه، اونا را اصلاح کنید، بقیه‌اش درسته. مثلا این ما خیر و ه با هم اشتباه میگیریم، یا بعضی موقع با این خ هست الحمد، اینا باید با این شباهت پیدا کنه. اگر الحمد اینطوری میخوانیم الحمد، اگر این بود الحمد. 3-4 تا هستش که آقا حسینیم انشالله امروز مختصرا اون حروفی که تفاوت داره به فارسی اونا انشالله ایشون به نوبت خودشون توضیح میدن، ما تو قرارشون دخالت نمیکنیم. نماز طواف اینجا خیلی مهمه که خودتون رو سختی نندازید. پشت مقام ابراهیم هر جایی که پیدا کردید 2 رکعت نماز بخوان. و بعد دوم اینه که 2 رکعت نماز خواندید از اونجا برید مردم رو بذارید اونا هم بخوانن، اونجا نچسبید که آقا ما گفتیم و تمام شد، 2 تا دیگر بخوان. اون نیتتون ثواب داره، اون اجر داره، خود عمل اجر نداره. اگر 1000 رکعت بخوانیم مزاحم مردم بشید به فایده نداره. من پارسال رفته بودیم، ما گفتم که خانمه را نمیذارن جنت البقیع نه که برن زیارت. یکی بلند شد گفت که کار خوبی میکنن، چون ممکنه اینا داخل بشن نه بیرون اصلا مثلا اونجا بچسبن، اونجا داد و بیدارش به اونم زرنگل که خانمه را نمیذارن جنت البقیع که بعدا مشکلی جنجال درست نشه. ما سعی کنیم خوبه انسان هرچی بیشتر عبادت بشه ولی دیگران هم خیال کنه، هوای دیگران هم داشته باشه، چون اون جایی که نماز میخوانید جای تنگیه، محدودیه. یکی دی بیان بخوانن برن، یکی دی دیگر بیان اونجا اونم میخوانن. همین نیت رو داشته باشید که خلق خدا را اذیت نکنید، اینم ثواب داره. نماز طواف را که به جا آوردیم اونجا یک زمان یک جای مشخص و معین میکنیم که همه اونجا با هم جمع میشه. بهترین جایشه که پشتش کلمن آب گذاشتن، کولر آب گذاشتن، نزدیک اونا هم با هم جمع میشیم. با هم که جمع شدیم آب زمزم نوش جان میکنید، راه میفتیم طرف سعی و صفا و مروه. اینجا مطلب دیگر رو میخواستم عرض کنم در طواف.
بین شیعه و سنی یک کم تفاوت داره. سنی ها از طبقه دوم سوم قبول دارن طواف را. ما میگیم نه، هم کف باید باشه، چون طواف دور خانه خداست، اون طبقات بالا هستن، لذا نمیشه مگر اینکه آدم مجبور باشه، معذور باشه و نمیتونه بره، چون پایین هم کف ویلچر رو نمیذارن، ویلچری باید طبقه دوم برن، اون به خاطر مجبوری مشکلی چیزی نداره. الان نماز طواف که خواندیم میریم طرف سعی، اینجا هم چیزی باید مواظب باشید که با هم باشین، دوست و رفقا همتاکی را یادتون داشته باشید که اینا نمونن، جا نمونن، بعد گم نشن. مثلا ما آمدیم، ما میشماریم چند نفره، 2 نفر کم داریم، شما بگی که فلانی فلانی کم، همتاکی من نداریم، تا همه با هم بریم مشکل پیش نه، چون یک نفر گم بشه اعمالش هم عقب میفته، ما هم اذیت میشیم و خودش هم اذیت میشه. درسته؟ اگر میخواید قهر کنی، با کسی مشکل دارید، میخواید اذیت کنی، اونجا جایش نیست. بعد یا عمدن گم میشن، عمدن خودشون رو گم میکنن. اون کسی که گم شده تعاون اون رو میشه پیداش کرد، کسی که عمدن گم شده نمیشه پیداش کرد و اونجا هم گم میشن. بعضی مثلا یک نفر گم شده 3 ماه پیداش نشد. درسته؟ و اون خانمی بود، زن و شوهر با هم رفته بودن و اون خانم گم شده، این شوهر خوشحال شد. درسته؟ میخواست برگرده، بچه زنگ زدن، گفتم پدر جان اگر مادر را پیدا نکردی نمیتونی برگردی، همینجا بمان. درسته؟ ترسید، بعد ماند و پیداش کرد آورد. یک صلوات بفرست. سعی بین صفا و مروه. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما. سعی و صفا و مروه این نیاز به وضو نداره، اگر داشته باشه خیلی خوب. نیاز نیست چیزی بخوانید، اگر بخوانید خیلی عالیه. در دلتون بگید، دعایی میخوانید، تسبیح فاطمه الزهرا میخوانید، تسبیحات اربع بخوانید، این خیلی چیز ثواب و ارزش داره. این هم نیت داره. از صفا شروع میکنیم به مروه، یک چکر میشه، یک دور. از مروه به صفا باز 2 میشه، اینطوری. نیتش اینه که سعی به جا میارم بین صفا و مروه از عمره مفرده، واجب قربتن الله. نیت کردین راه میفتیم، اونجا یک جایی علامت زدن، چراغ زدن سبز، اون یک انتهای داره، یک ابتدایی داره، یک انتهای داره. چیز بین اون 2 تا علامت چراغ سبز مردا یک کم میدوون، خانم نه، برای اونا ثواب داره یک کم بدوند، یک تکونی بخورند و حرکتی داشته باشند. مردا اینو میخواد بگه که برگردید، باید حرکت داشته باشید زندگیتون، فقط اینطور نیست که بیاید بخوابید، حرکت کنن. هروله بهش میگن، این دویدن رو میگن هروله. از صفا به مروه 1، از مروه به صفا 2، اینطوری 7 دور میریم. 7 دور که کامل شد، بعد میرسیم به مروه. اونجا تکثیر رو به جا میاریم. تکثیر اینه که یک کم موهاتون رو کوتاه میکنید، یا 3-4 تا ناخن را از بدنتون جدا میکنید، ناخن را میبرید. این تکثیر انجام میشه. اون کسی که خودش را انجام نداده برای خودش، اون نمیتونه دیگران را موهاشون کچی کنه، چون در احرام است. احرام که باشی نمیتونه موهات کچی کنید. پس اول مال خودتون انجام بدید، بعد به دیگران برسید. تکثیر اونجا هم باید رعایت بشه که موها نباید رو فرش، رو کف انداخته بشه و اونجا سطلی هستش، اونجا همه با هم چیز موها رو چیز کنیم، بندازیم تو سطل. اونجا بهتر است که خود جای مروه تکثیر نکنیم، بریم یک کم بیرون. درسته؟ میتونیم بیرون بریم، جای بازی است که برای مردم مزاحمت نشه، ما خودمون راحت بتونیم تکثیر انجام بدیم. این هم نیت داره، تکثیر به جا میارم از عمره مفرده، واجب قربتن الله. تکثیر که به جا آوردیم، الان پابندی ها ختم شد. فقط 2 مورد میمونه که انسان نمیتونه روابط زناشویی چیز داشته باشه،
تا اینکه طواف النساء را به جا بیاره. دوم خوشبو را نمیتونه بزنه. الان تکثیر را که به جا آوردیم میرین دوباره طرف طواف که طرف خانه خدا که طواف النساء به جا بیاره. طواف النساء اینجا سنی هم به جا نمیارن ما داریم، چون از زمان پیامبر امام علی بوده. این عمر آمد این را بست و قدغن کرد، ممنوع اعلام کرد. پس طواف النساء که آمدیم اونجا مثل طواف عادیه، باید وضو داشته باشید، چیز خانه خدا طرف چپتون باشه، از حجر اسود شروع کنید به حجر اسود خاتمه کنید و شرایط دیگری که مثل طواف است، فقط نیتش فرق میکنه. طواف النساء به جا میارن از عمره مفردا واجب قربتان الله. بعد اینجا 7 دور که میرید بعد نوبت میرسه به نماز طواف. نماز طواف را مثل نماز طوافی که قبلا خواندیم مثل اونه، فقط نیتش فرق میکنه. 2 رکعت نماز طواف النساء به جا میارن واجب قربتان الله. و اونجا خیلی فرصت خوبی هستش و میتونید ذکر و اذکار هم به جا بیارید، ولی سعی کنیم مزاحم سایرین نباشیم و بتونیم ما به راحتی بتونیم اعمال را به جا بیاریم، مردم دیگر هم بتونن اعمال را به جا بیارن. اینجا حالا کسی سوال چیزی داره؟ اگر سوال چیزی ندارید بعد خدمت آقای حسینی هستیم و آخرش هم باز اگر مطالبی که موند و دیدیم که نیازی هستی بعد توضیح میدیم انشاءالله. سوال دارن؟ همین که بخیر که ماری که امروز که دعا غسل که میده خانه شما دیگه کردن که غسل منی بس دعا رو میخوانی آدم دم چه میرفت تو بعدم کم سو دیگه کنه پروا نداره؟ نه مشکل نداره. مشکل نداره. دعایش رو معمول بله؟ دعایش رو معمول چه بخوانه؟ دعایش هم میتونم بخونم، مشکل نداره. مولانا صاحب تقصیر پیشین میگیم که مولانا خب اول یک نفر از اون نفر که از دیگه کامل پر انسان که نه خانم بگم که از از این هم بس که تقصیر چی کار میشه؟ خودش میتونم مثلا اینطوری اما حجاب را رعایت کنید، یک جوری یک کونه یک چیز گوشه وا میستید بعد یک کم موارد رو میاری بیرون چیزی خب خود آدم میتونه خود آدم میتونه و برای دیگران زمانی میتونه که مال خودش انجام داده باشه. در نیابت کسی که اگر بره مثلا حج و عمره را ادا کنی تقصیر داره؟ همه چیز باید داره. خود آدم باید از خود چی کنه؟ خودش که چی کنه؟ مویش به مثلا به چیزی اون نیابت اون نفر انجام بده؟ با خودش از طرف او مال خودش انجام میده. موی خودش کچی میکنه. اینطور نیست که او دنبال او بره که موی را به کچی کنه که از شما نیابت انجام میده موی را بیاری بیرون که کچی کنه. نه مال خودش. و این هم خیلی مهمه. شما اگر از طرف یک مرد نیابت میکنید احکام زن روی شما جاری میشه. یعنی شما از پدر بزرگوارتون میخواید عمره به جا بیاری، نه؟ شما زن هستی، شما مرد هست. بعضی از چیزها مختص به زن هستش، درسته؟ شما اعمال خودتون انجام میدید، یعنی اعمال زنانه انجام میدید. یعنی لباس احرام چیزای دیگر نشه.